آقای رضا داوودنژاد از بازیگران خوب سینمای ایران به علت عفونت خون پس از پیوند کبد متاسفانه در 13 فروردین سال 1403 در سن 43 سالگی فوت کردند. به بهانه فوت ایشون پیوند کبد رو با هم مرور می‌کنیم. روحشون شاد. کبد بزرگترین اندام بدن هست و چندین عملکرد حیاتی انجام میده که در مورد عملکرد کبد قبلا ویدیو ساختم، میتونین اینجا مشاهده کنید. یک سری از بیماری ها میتوانند منجر به از کار افتادن کبد و نیاز به پیوند کبد شوند. این بیماری ها شامل نارسایی حاد کبدی که معمولا به دنبال مصرف داروها ایجاد میشه، سیروز یا همون نارسایی کبدی که فیبروز جایگزین بافت کبد میشه، مشکلات مجاری صفراوی مثل آترزی مجاری صفراوی که معمولا بیماری نادریه که در نوزادان اتفاق میفته، سیروز صفراوی اولیه، هپاتیت B، هپاتیت C، سرطان کبد، بیماری ویلسون و هموکروماتوز که ناشی از رسوب آهن در بافت‌های بدن از جمله کبد هست. علت دیگه میتونه تروما یا همون ضربه به کبد باشه که باعث آسیب شدید کبد و نیاز به پیوند بشه. بیماری ویلسون هم ناشی از رسوب مس در بافت کبد هست که میتونه منجر به نارسایی کبد بشه. هپاتیت B و C هم جزء ویروس هایی هستند که میتونن باعث نارسایی کبد بشن. در همه این بیماری ها اگر درمان اولیه موثر نباشه، تنها راه باقی مانده پیوند کبد هست. افرادی که دچار مرگ مغزی میشن منبع خوبی برای اهدای کبد هستند و یک انسان با کبد سالم نیز میتونه بخشی از کبدش رو به دیگران اهدا کنه و به عنوان نمونه در کشور ترکیه که اهدای عضو از متوفا به میزان کافی نیست، حدود 80% پیوندها از فرد زنده انجام میشه. افرادی که مشکل کبدی دارن با انجام یک سری آزمایشات مثل کراتینین، بیلیروبین، INR امتیاز اولویت دریافت کبد مشخص میشه که به این امتیازات در بزرگسالان ملد و در کودکان پلد گفته میشه و افراد نیازمند پیوند بر اساس این امتیاز و زمان اعلام نیاز اولویت بندی و در نوبت پیوند کبد قرار میگیرند. برای پیوند کبد قبل از هر چیز گروه خونی دهنده و گیرنده بایستی هماهنگ باشه. عمل پیوند کبد بین 6 تا 12 ساعت طول میکشه. خب قبل از ادامه مبحث ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. پس از پیوند کبد سیستم دفاعی بدن فرد گیرنده پیوند کبد پیوند شده رو به عنوان یک جسم خارجی تلقی میکنه و سعی در از بین بردن آن میکنه که پزشکان برای جلوگیری از این حالت با داروهایی سیستم دفاعی بدن فرد گیرنده پیوند رو غیر فعال میکنن. بیمارانی که پیوند کبد میشن باید مادام العمر دارو مصرف کنن و در صورت عدم مصرف دارو سیستم دفاعی بدن به سرعت علیه عضو پیوندی وارد عمل میشه و باعث پس زدن عضو پیوندی میشه. علائم پس زدن پیوند کبد شامل آنسفالوپاتی که همون کاهش سطح هوشیاری ناشی از اختلال متابولیک ناشی از کار نکردن کبد هست، زردی، خونریزی، ضعف و بی‌اشتهایی، تب پایین، افزایش وایت بی سی ها یا همون سلول‌های دفاعی بدن، حساسیت و درد در محل پیوند کبد و عفونت هست. در فردی که پیوند کبد میخواد انجام بده ممکنه مشکلاتی ایجاد بشه مثل نشت مجاری صفراوی، خونریزی، لخته شدن خون، عفونت، رد پیوند کبد، آشفتگی ذهنی و تشنج. فردی که میخواد کبدش رو اهدا کنه، این اهدا کننده زنده باید سن بین 18 تا 60 سالگی داشته باشه. خطر مرگ در پیوند کبد بسیار کم هست. در یک سری موارد نمیشه پیوند کبد انجام داد. این موارد شامل بیماری‌های شدید قلبی ریوی که امکان تحمل جراحی رو ندارند. وقتی که بیمار بدخیمی داشته باشه خارج از کبد که امکان درمان براش وجود نداشته باشه. سومین مورد سرطان کبد یا همون HCC هست که متاستاز داده باشه، یعنی گسترش پیدا کرده باشه به ارگان‌های اطراف. چهارمین مورد ایدز هست. مورد پنجم ممنوعیت سپسیس یا همون عفونت خون و مورد دیگه همانژیوسارکوما که یک تومور بدخیم هست. یک سری موارد ممنوعیت نسبی پیوند کبد هم وجود داره، یعنی اینکه مطلق نیست، مثل HIV. گفتیم که ایدز جزء کنتراندیکاسیون یا ممنوعیت مطلق است، اما HIV جزء ممنوعیت نسبی هست. فرق HIV با ایدز هم اینه که HIV وقتیه که فرد به ویروس آلوده شده و دچار بیماری هنوز نشده، اما ایدز وقتیه که دیگه فرد دچار بیماری ایدز شده، یعنی ویروس باعث تضعیف سیستم ایمنی شده و این تضعیف سیستم ایمنی بیماری ایجاد کرده. ممنوعیت نسبی دیگه سن بالا و BMI بالای 40 هست، یعنی کلاس 3 چاقی.
بالاترین اولویت در پیوند کبد رو بیمار با نارسایی حاد کبد داره و در بیماری که نارسایی کبدی داره وقتی که ملد بیمار بیشتر از 10 بشه شروع ارزیابی پیوند کبد انجام میشه. اما وقتی که ملد بالای 15 برسه دیگه باید کاندید پیوند کبد بشه بیمار. نتایج پیوند کبد هم به این صورته که 75% افرادی که تحت پیوند کبد قرار میگیرن حداقل 5 سال زندگی میکنن. یعنی از 100 بیماری که پیوند کبد میشه 75 نفر برای 5 سال زنده میمونن و 25 نفر طی 5 سال آینده فوت میکنند. تعدادی از بیماران هم بالای 20 سال زنده میمونند. از 100 بیماری که پیوند کبد میشن حدود 3 تا 5 بیمار نیاز به دومین پیوند کبد پیدا میکنند و مرحوم داوود نژاد هم به علت لخته شدن خون در کبد 2 بار پیوند کبد شدن. روحشون شاد. بدرود.